هند و پاکستان 4 مرتبه در مسابقات جام جهانی در مقابل همدیگر قرار گرفتند و هر بار هند برنده مسابقه گردیده است. هیچ یک از این مسابقات روند عادی نداشته است. هند با شکست لقب 12 ساله قهرمانی استرالیا به طور هیجان آور وارد مسابقات نیمه نهایی شد و پاکستان نیز با شکست کشور وست اندیز به مسابقات نیمه نهایی راه یافت. بازیکنندگان حرفه‌ای در کلب‌های کرکت در سراسر پاکستان معتقدند که کشورشان امسال برنده مسابقات نیمه نهایی می شود. تنویرالحق عضو کلب کراچی می گوید پاکستان جیت جائے گا سمی فائنل. پاکستان برنده مسابقه نیمه نهایی خواهد شد. شانس وجود دارد زیرا تیمی که ترکیب گردیده است به خصوص تحت قیادت کپتان شاهد افریدی تیم بسیار خوب است. ترکیب آن عالی است. هواداران ادعا می کنند که مسابقه میان تیم پاکستان و هند به مسابقه برنده شدن در مسابقه نهایی جام جهانی است. عقیب جاوید یکی از دوستداران کرکت پاکستان میگوید برای ما این یک مسابقه نهایی قبل از مسابقات نهایی اصلی است. همیشه یک رقابت مداوم موجود داشته است. ما در مسابقات جام جهانی از هند شکست خورده ایم. این بار موقع مساعد است. مسابقه روز چهارشنبه توسط دوستداران کرکت از هر دو کشور به مسابقه مسابقات نهایی شمرده می شود. هند کشور ماست. ما برای تیم هند دعا می کنیم که برنده شود و آرزو داریم که تیم هند جام قهرمانی را از آن خود سازد. منموهن سینگ صدر اعظم هند از رئیس جمهور آصف علی زرداری و صدر اعظم یوسف رضا گیلانی برای تماشای این مسابقه دعوت نموده است. پلیس هند تدابیر امنیتی شدید را بعد دنبال صدور هشدار ادارات دولتی هند در مورد تهدیدهای شورشیان مقیم پاکستان اتخاذ نموده و تعداد معدودی از نیروهای پلیس نیز در جوار جاده‌ها و هتل‌هایی که تیم‌های کرکت اقامت دارند مستقر گردیده است. جی پی اس بولار رئیس پلیس محالی می‌گوید تدابیری که ما باید اتخاذ می نمودیم به شمول درک تهدیدات به خوبی و زیرکانه اتخاذ گردیده است. مامورین استخباراتی و پلیس کار آزموده نیز موظف گردیدند. به خصوص در بخش نظارت بر درک تهدید مردم نیز فهمانده شدند و به جز از نیروهای امنیتی مرکزی حدود 2000 پلیس از ایالت پنجاب نیز در این ماموریت موظف خواهند شد. انتظار می رود که فردا چهارشنبه استادیوم پی سی ای مملو از تماشاگران به شمول دوستداران کرکت پاکستانی باشد و قرار است مسابقه جام جهانی به تاریخ 2 ماه اپریل در شهر بمبئی هند برگزار گردد. برشنا عمرخیل، تلویزیون آشنای صدای امریکا، واشنگتن.